درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت پدرهومر گرامی هستم. پنجمین بخش از مجموعه کوروشنامه با هومر آبرامیان رو ضبط میکنیم. میریم پیش پدرهومر. هومر جان درود بر شما. با درود و آفرین بروان و فروهر اشوزرتشت ورجاوند، ابر آموزگاری که سده‌های بسیار پیش از کوروش بزرگ با شیواترین سخنان اندیشه انگیز راه آزادی و آزادگی به مردم جهان آمد. ای مزدا اهورا، از توست پاکی و پارسایی، از توست خرد مینوی جهانساز. تو به آدمی گزینش راه داده ای تا راهبر راستین خود را برگزیند و از راهبر دروغین سر بتابد. آنگاه از میان آن دو مردمان میباید راهبری راستین برای خیش برگزینند که درست کردار باشد و اندیشه نیک را بیفزاید. ای مزدا، هرگز راهبری فریبکار با وانمود به راستی و پاکی نمیتواند آورنده پیام تو باشد. در پی چنین آموزه است که کوروش بزرگ میگوید: ای مزدا، تا آدمی سزاوار و فرهمند بر این خاک زید، نیروی بازوان خود را در بازوان ارتشداران ایران زمین روان کن. یک اندیشی خود را در اندیشه دادرسان و دژبانان ما، زیبایی خیش را در چهره روندگان بر این زمین روان کن. خورشیدهای آسمان را در دل پیران برنا اندیش این زمین افروخته بدار. مهر میهنی را در دل شهربانان ایران شهر افروخته بدار. فروزانه مردم دوستی را در دل شهرداران من پایدار بدار. ای مزدا، ای سرور دانایی، ای آفریدگار این همه رامش و آرامش در یک لبخند، ای آفریننده این همه شکوه در یک برگ، ای نهاننده این همه نیرو در بادهای تیزرو، ای رواننده این همه روشناب در یک چشمه، ای فروزاننده این همه ربایش و خوشی در تنامیزی، ای نهاننده این همه نگاره و رنگ در پیکر مارهای بیابانی، ای فزاینده این همه روشنایی و گرما در این خورشید که از سپر رزماوران من هم کوچکتر می نماید. سرزمین ما را از گزند پیروان دروغ از بیداد به دور بدار. سرزمین ما را از کژی و ناراستی بشوی. سرزمین ما را از دین فروشان و کیش پیشگان بدکنش تهی کن. سرزمین ما را از مزدا فروشان بدسرشت تهی کن. سرزمین ما را از میهن فروشان بدسرشت تهی کن. نانخورش ما را هم به دست ما برآور، به نیروی ما، به دانش، با توانش ما. ای سپندار مینو، بشود که با روای این همه ما را خوشنودتر بگردان. بادا که ما را پیروزتر بگردان. بر تاریکی و بر بیداد و بر ناروا و بر نادانی، بر انیرانی که با چهره پوش ایرانی بر این میهن چیره میخواهند شد. ای مزدا، به من بیاموز راه نیکبختی مردم کشورم را افزونتر بپیمایم. به من بیاموز آبهای نهفته در زمین را تا فرازترین میوه درختان بالا برم. ای مزدا، ایران شهر را از گزند فرمان روایان آدمی خوار به دور دار. من این شهر پاسارگاد چنان آفریدم که تو مش
و مشیانه را آفریدی. آمیزه ای از خاک و آب و دانش و مهر. تو این پاسارگاد از گزند نابخردان به دور دار. دلهای آریاییان را از گزند پندارهای پریشان و از نادانی به دور دار. روان ما را از دسترس انگرمینو به دور دار. آوازهای ما را از گزند خموشی به دور دار. کرانه‌های ایران زمین را از یورش دیوان به دور دار. ای مزدا، به داشتن این همه خرسندم کن، به بخشایش این همه خوشنودم کن. باشد که این سرزمین پهناور را هماره شهریارانی بخرد و دادگر به دست گیرند. ترازی بود از سروده میرزا آقا عسکری مانی از زبان کوروش بزرگ. در نشست امروز می‌خواهیم بپردازیم به آنچه که در فرمان کوروش بزرگ در آن استوانی بشک مانند گلی برای ما بر جای مانده است. برگردان فرمان کوروش بزرگ که امروز آن را نخستین فرمان حقوق بشر می‌دانند، در روزگار ما به کوشش دکتر عبدالمجید عرفه و با یاربندی‌های کارساز جاویدنام دکتر پرویز ناتل خاندری به زبان پارسی برگردانده شد. شایان یادآوری می‌دانم که برگردان‌های دیگری که در بازار امروز پراکنده اند هیچ کدام دارای ارزش دانشیک نیستند. اگر می‌خواهید برگردان درست پارسی را بدانید، کار استاد عبدالمجید عرفه را نگاه کنید. نگاهی داشته باشیم به پیشگفتار دکتر پرویز ناتل خاندری که ببینیم چه گفته است در این زمینه. می‌نویسد: نوشته‌ای که به زبان بابلی نو روی استوانه گلی در سالهای آخر قرن 19 کشف شده و متضمن فرمان کوروش بزرگ هخامنشی هنگام تسخیر شهر بابل است، کهن‌ترین سند کتبی از دادگستری و مراعات حقوق بشر در تاریخ ایران و مایه سرافرازی ایرانیان است. این سند تاکنون مورد تحقیق دانشمندان کشورهای بیگانه قرار گرفته و به چندین زبان ترجمه شده و بحث‌های علمی درباره آن انجام گرفته است. شوربختانه این گونه بحث‌های علمی در ایران ما انجام نگرفته است. اما نقل آن به فارسی همیشه از روی ترجمه‌های دیگران صورت پذیرفته است. لازم بود که پژوهنده ایرانی الاصل این سند مهم را مورد مطالعه قرار دهد و به فارسی نقل کند. فرهنگستان ادب و هنر ایران که به لزوم و اهمیت این کار توجه داشت، توفیق یافت که این کار را بر عهده همکار دانشمند آقای عبدالمجید عرفه قرار دهد و اینک نتیجه تحقیق ایشان منتشر می شود. نگاهی هم داشته باشیم به پیشگفتار استاد عبدالمجید عرفه و همه با هم پرنش کنان در برابر این مرد بزرگ سپاسگزار رنج‌هایی باشیم که فروتنانه بر خود هموار کرد. اگر دلش در گرو مهر ایران نبود، پیرانه سر خود را دچار این همه رنج نمی کرد. ولی چه می شود کرد که به گفته شهریار پدر عشق بسوزد که در آورد پدرم. هیچ عشقی نیرومندتر از عشق به میهن نیست. چنین عشقی این استاد بزرگ را واداشت که پیرانه سر این همه رنج بر خود هموار کند. استاد می نویسد: لوحه استوانه کوروش بزرگ در سال 1879 میلادی توسط هرمز رسام در شهر بابل یافته شد. نخستین آوانویسی لوحه توسط سر هنری راولسون در مجله انجمن سلطنتی آسیایی
سری جدید شماره 12 سال 1885 به چاپ رسید. ببینید اروپایی ها چه اندازه از ما ایرانی ها جلوتر بودن. آنها در سال 1885 زایشی این فرمان را به زبان انگلیسی در یکی از گرامی ترین نامه های خود به چاپ رساندند و ما آن زمان نام کوروش را هم نشنیده بودیم. همینجا داستان خنده‌آوری بگویم. گفتند که در روزگار فتحعلی شاه قاجار ناپلئون بناپارت نامه‌ای فرستاد به پادشاه ایران. برای اینکه راه دوستی بازگشاید در آن نامه نوشت که شما ایرانیان فرزندان کوروش هستید. فتحعلی شاه هنگامی که این نامه برای او خوانده شد به پیرامونیان گفت این پدر سوخته کیست؟ کوروش کیست؟ بروید هر کجا که هست پیدایش کنید بیاورید به پیشگاه ما. پادشاه ایران نمیدانست کوروش کیست و او رو پدر سوخته نامید. حالا می توانید ژرفای این سیاه روزگاری ما را بسنجید که ما تا کجا با خویشتن خود بیگانه افتادیم. دنباله سخن استاد عبدالمجید عرفه. نخستین نسخه برداری توسط توفیلوس پینچس در کتاب سنگ‌نوشته‌های آسیای غربی در مجلد 5 شماره 35 در سال 1882 میلادی به چاپ رسید. در این اواخر تحقیقات جدید نشان داد که قسمتی از یک لوحه اسطوانه‌ای که آن را نبونید پادشاه بابل می‌دانستند و در موزه دانشگاه ییل در آمریکا نگهداری می‌شد و در کتاب سنگ‌نوشته‌های بابلی در مجلد 2 شماره 32 به چاپ رسیده است، جزئی از لوحه کوروش بزرگ از سطر 36 تا 43 می باشد. یعنی چه؟ یعنی تکی از این استوانه که جدا افتاده بود و جدا سر به دانشگاه ییل رفته بود و در اونجا جای گرفته بود، همه گمان می بردند که پاره از استوانه نبونید هست. در این سال در این هنگام دانسته شد که نه، این پاره از استوانه کوروش بزرگ است از سطر 36 تا رج 43. از این رو قطعه مزبور به انگلستان برده شد و در لوحه اصلی ملحق گردید. متن این قطعه همراه با متن لوحه اصلی یک جا در سال 1975 به همراه تصحیحات و یادداشت‌های بسیار سودمند آقای پروفسور پاول ریچارد برگر، استاد دانشگاه مانستر آلمان، در مجله آشورشناسی در جولای 1975 به چاپ رسید. باز هم به دست یک اروپایی دیگر. باز هم می‌بینیم که ما ایرانیان هیچ دستی در این کار نداشتیم و این مایه اندوه بسیار است. اگر لبخندی بر لبان من می‌بینید، این لبخند اندوهی است که از ژرفای جان من برمیخیزد که چرا ما ایرانیان این همه بیگانه ماندیم از خویشتن خود. چرا ما ایرانیان میبایست کوروشمان را به یارمندی دیگران بشناسیم؟ به سبب آنکه در نسخه برداری چاپ شده در سال 1882 اشتباهاتی موجود بود، از برای برطرف کردن آن اشتباهات و نیز افزودن قطعه تازه یافته شده، نسخه برداری جدیدی توسط این جانب انجام گرفت. خب در اینجا باید درودی دوباره بگوییم به این استاد بسیار بسیار گرانمایه ایرانی، با این امید که خالی از نقص باشد. از آقای پروفسور برگر سپاسگزاری می کنم که نه تنها شفاهاً راهنمایی بسیار به این جانب فرمودند، بلکه تصحیح نقل به تلفظ لوحه را نیز بر عهده گرفتند. همچنین بر خود لازم می دانم که از هیئت امنای موزه بریتانیا، به ویژه آقای پروفسور ادموند سولبورژه، نگهدارنده الواح بابلی آن موزه، که در کمال لطف عکس‌های لوحه و بدل لوحه را در اختیار این جانب گذارده و اجازه چاپ آنها را دادند،
سپاسگزاری کنم. خب اکنون ببینیم که در این فرمان سخن بر سر چیست. نوشته این استوانه را میتوان به دو بخش از هم جدا شد. بخش نخست آن است که از نبون عید و کوروش بزرگ به گونه سوم کس یاد شده. کارشناسان نویسنده این بخش را یکی از رویداد نگاران یا کاهنان بابلی می‌دانند، نه کوروش. گفتند که این بخش به فرمان کوروش نوشته نشده است، بلکه یکی از کاهنان یا اون انجمن کاهنان یا برخی از کارنامه نویسان بابلی نوشتند. بخش دوم درازتر و از زبان کوروش گفته می شود. کارشناسان می باورند که این بخش از سوی کسی که به هر دو زبان، یعنی زبان پارسی باستان، زبان کوروش و زبان بابلی، بابلی نو و بابلی کهن، چیرگی بسنده داشته، فرادست نویسنده بابلی جا گرفته و نویسنده فرمان شاهانی کوروش بزرگ را به شیوه دبیران و ادیبان آن روز سامان بخشیده است. یعنی کسی که چیرگی بسیار هم به زبانهای پارسی باستان، هم بابلی کهن و بابلی نو داشته است، این رو دیکته کرده است به نویسنده. نویسنده کسی است که تنها کارش دبیری است، کارش آن است که این دبیره ها را کنار یکدیگر بچیند. سخن با پیشگفتاری آغاز می شود که شوربختانه رجهای نخستین آن از میان رفتند و ما نمیدانیم در آنجا چه نوشته شده است. در اون مایه سخن در رجهای 45 گانه به ترتیب زیر است. رجهای 1 و 2 شکسته و از میان رفتند. کارشناسان گمان میبرند که در اینجا سخن از بابل و ستایش مردوک خدای بابل در میان بوده است. رجهای 3 تا 8 گزارش کارهای ناشایست نبونید پادشاه بابل است، واپسین پادشاه بابل. همینجا بگویم که پادشاه بابل اگرچه به دست کوروش شکست خورد ولی به دست کوروش کشته نشد، بلکه به پیشگاه کوروش در آمد و یکی از کارگزاران کوروش. این هم یکی دیگر از پارلماندی های کوروش که دشمن رو نکشت. می توانست همونجا فرمان بدهد که سرش بزنند، ولی این کار را نکرد. او را با گرامیداشت شاهانه به پیشگاه خود پذیرفت و به او خویشکاری هایی داد که این کار بکن آن کار بکن. او انجام داد. رجهای 9 تا 11 نگاه خدایان یا ایزدان به رفتارهای ناشایست نبونید و مهر آوردن بر بابلیان. رجهای 12 تا 15 شناساندن کوروش و گزینش او از سوی ایزدان بابلی. آنها بودند که مردوک و نبو که کوروش را برای فرمانروایی بر جهان برگزیدند. رجهای 16 و 17 چگونگی گشایش بابل بدون زور و فشار و خونریزی و با یارمندی مردم بابل که از ستم پادشاهان خود به سطوح آمده بودند. درست همون گونه که مردم امروز ایران از فرمانروایان امروز به سطوح آمدند. آن روز هم مردم بابل به سطوح آمده بودند و به پیشباز کوروش رفتند. از این رو بود که بی کمترین خونریزی سپاه بیشمار ایران به بابل در آمد. رجهای 18 و 19 ستایش مردمان و بزرگان از کوروش و شادمانی آنان از تخت نشینی و از تاجگذاری. رجهای 20 تا 22 شناساندن کوروش، فرنامها یا برنامها، عنوانها و نیاکانش از سوی خود او که من هستم کوروش، پسر کی پسر کی پسر کی و عنوانهایی که برای خود میگوید. رجهای 22 تا 26 گزارش رفتار مهرامیز و جهان آرای کوروش در بابل که پویش تاریخ را چون که گفتیم از زشتی به زیبایی دیگرگون کرد. یعنی از اینجا دیگر سخن است رفتم، کشتم، سوزاندم، سر بریدم، چشمها از چشمخانه در آوردم
نمک بر زمین هاشان پاشیدم، نغمه شادمانی را از روی زمین هاشان برداشتم. از این پس دیگر از این گونه سخنان در میان نیست. به جای اینها سخن گونه دیگری می شود. پس از کوروش که رفتم خانه های افتادشان را آباد کردم، بر آنها مهر افشاندم. رجهای 26 تا 27. پشتیبانی مردوک، ایزد ایزدان یا خدای خدایان، در دستگاه یزدانشناسی مردم بابل از کوروش، کمبوجیه و سپاهیانش. یعنی هم از کوروش، هم پسرش کمبوجیه و هم از سپاهیان ایران. رجهای 26 تا 30. فرمانبرداری مردمان و سرزمین های دیگر از کوروش. یعنی مردمی که هنوز کوروش بازی بسیار زیادی نسبت به آنها داشت، خودشان می آمدن به سوی کوروش که بیا بر ما نیز فرمان بر. چرا که می دیدند مردمی که کوروش فرمان روای آنهاست چه اندازه شاد زندگی می کنند. رجهای 30 تا 36. بازگرداندن مردمان و ایزدان آنها به سرزمین های خود. یعنی همان گونه که یهودیان رو آزاد گذاشت که اگر میخواهند در ایران بمانند، اگر میخواهند به نیابوم خود بازگردند. رجهای 37 تا 38. افزایش پیشکشی ها برای ایزدان بابل. رجهای 38 و 43. پیش از که این را بگویم، سخن از پیشکشی ها برای ایزدان بابل به میان آمد، شایان یادآوری است که دیگران از مردم می گرفتند و می چاپیدند و بخشی از چاپیده های خود را ارمغان می دادند به ایزدان. در اسلام هم چنین است. مسلمان ها هم می آمدند می چاپیدند، خمسی از آن را به الله می دادند یا به رسول الله. کوروش چنین نکرد. کوروش از داشته های خود ارمغان هایی برد به پیشگاه ایزدان بابل. یعنی مردم بابل را غارت نکرد که بخشی از آن غارت رو پیشکش کند به ایزدان. دست به دارایی مردم بابل نزد. از دارایی های خود پیشکشی های ارمغان برد به پیشگاه ایزدان بابلی. هر یک از این نکته ها جا دارد که ساعتهای بسیار، زمانهای بسیار در این باره گفته بشود و برابرگذاری و به همسنجی گذاشته بشود کردار کوروش با کردار محمد، کردار کوروش با کردار فرمانروایان بزرگ جهان، کردار کوروش با کردار دیگر پیامبران. آنگاه خواهیم دانست و خواهیم دید که چرا کوروش بزرگ است، چرا او را گفتن بزرگ، چرا دیگران را نگفتند بزرگ. این بزرگی در چیست؟ رجهای 38 تا 43. گزارش کارهای ساختمانی و آبادسازی کوروش در بابل. یعنی رفته است کشوری را گرفته است، به جایی که ویرانش کند آبادترش می‌سازد. و ما می‌دانیم که در اون زمان بابل یکی از آبادترین شهر کشورهای جهان بود. هنوز هم در آباد کردنش کوروش می‌کوشد. همون گونه که در آباد ساختن اورشلیم، اسرائیل، شوش، جاهای دیگر کارش ساختن است. چرا؟ چون شاگرد دبستان زرتشت است. کارش سازندگی است، نه ویرانگری. رجهای 43 تا 45. اینها شکسته و از میان رفتند. گمان می رود که آرزوی زندگانی دراز برای کوروش و خاندان او شده است. این است آنچه که در این استوانه بشک مانند کوروش برای ما برجای مانده است. اگر من میخواستم واژه به واژه برای شما بخوانم، گمانم این بود که اندکی خسته کننده خواهد. دیرینکده بریتانیا یا موزه لندن این استوانه را نخستین بیانیه حقوق بشر نام داده است. این که میگویند حقوق بشر و گهگاه بر سر آن سخن در میان است که آیا به راستی برابری دارد با حقوق بشر سازمان ملل متحد امروز؟ جایی برای این گونه گفتگوها نیست.
این برنامه نخستین اعلامیه حقوق بشر را من و توی ایرانی به این استوانه نداده ایم که بخواهیم پسش بگیریم. این برنامه را کارگزاران موزه لندن به این استوانه دادن. آنها بودن که پس از بررسی های همه‌سویه گفتن این نخستین بیانیه حقوق بشر در کارنامه آدمی است. در سال 1971 زایشی سازمان ملل متحد یک نسخه ساختگی از روی آن ساخت و در جایگاه همیشگی این سازمان در شهر نیویورک جای داد و آن را به 6 زبان دیگر برگرداند. 6 زبان رسمی در سازمان ملل متحد این استوانه برگردانده شد. و روز هم کسانی که بروند به نیویورک در ساختمان سازمان ملل متحد میتوانند اون رو ببینند. در نشست پیشین فرازی از سخنان اشعیا نبی در تورات را برای شما خواندم. امروز میخواهم یک بار دیگر این سخن را با هم بشنویم و سپس ببینیم کوروش چه کرد که بزرگ شد. چرا هیتلر با کشتن 6 میلیون تن از مردم بیگناه یهودی در کوره‌های آدمسوزی خود بزرگ نشد؟ چرا نمیگویند هیتلر بزرگ؟ چرا هیچ یک از پاپ‌های کلیسا در سده‌های میانی با آن همه کشتارهای بیشرمانه از یهودیان بزرگ نشدند؟ هیچ یک از پاپ‌ها را نمیگویند فلان پاپ بزرگ. چرا استالین با کشتن بیش از 25 میلیون تن از هممیهنان روس خود بزرگ نشد؟ چرا سلطان محمود غزنوی با آن همه کشتارهای دلاشوب خود از مردم هند بزرگ نشد؟ چرا خمینی با بنیادگذاری یک آیین ایرانسوز و با آتش کشیدن همه ارزش‌های مردمی و تباه کردن یک سرزمین تاریخی چند هزار ساله بزرگ نشد؟ یعنی کوروش بزرگ شد. با هم نگاهی دوباره بیاندازیم. یهوه به مسیح خیش یعنی کوروش که دست راست او را گرفتم تا در پیشگاه وی امتها را شکست دهم و کمربندهای پادشاهان را بگشایم، یعنی پادشاهی از آنان برگیرم، پادشاهان ستم پیشه، تا درها در پیش روی او بگشایم، یعنی دروازه های بسته به روی کوروش گشاده بشود و دروازه ها دیگر بسته نشوند. چنین میگوید. کی میگوید؟ یهوه، خدای ابراهیم، اسحاق و یعقوب، که من پیش روی تو خواهم خرامید. ای کوروش نگران نباش، من خودم پیش روی تو خواهم خرامید و جایهای ناهموار را هموار خواهم ساخت و درهای برنجین را شکسته، پشتبندهای آهنین را خواهم برید و گنجهای تاریکی و گنجینه‌های فراهم گشته از راه ستمورزی و گنجینه‌های پنهان را به تو خواهم بخشید تا بدانی که من یهوه که تو را به اسمت خوانده‌ام پروردگار اسرائیل هستم. او شهر مرا بنا کرده، اسیران را آزاد خواهد نمود، اما نه برای دستمزد و نه برای پیشکشی ها. یهوه سبایوت این را میگوید. ما همیهنانم راستینگی این سخن را میدانیم که آن ابرشهریار وارامنش که در پرتو اندیشه های جهان آرای خود پویش تاریخ را از زشتی به زیبایی دگرگون کرد، آن همه را برای پاداش نکرد و نه برای اینکه از او به نیکی یاد کنند. همان گونه که خورشید سرریز پرتو خود را بر زمین نمیتابد تا او را بستایند یا ارمغانی به پیشگاهش برند. کار خورشید پرتو افشاندن و کار شهریاران وارامنش شادی را در میان مردم پراکندن است. کوروش
افزون بر آزادسازی مردم اسرائیل، همه سیم و زری که نبوکدنصر به غارت برده بود را به اسرائیل بازگرداند و به مردم سربلند ایران که او را در دلهای خود خانه داده بودند فرمان داد که یهودیان را با پول و چهارپا و همه دیگر زیستمایه‌های بایسته یاری برسانند و با مهر ویژه ایرانی پاسخگوی نیازشان باشند. این گزارش را در کتاب عزرا برای شما خواندم. گزارش تاریخ یا گزارشگران تاریخ افزون بر آنچه در تورات گزارش شده از کارهای دیگری کوروش یاد کردند که در تورات به روشنی نیامده است. یعنی افزون بر آنچه که تاکنون در تورات خواندیم، کارهای دیگری هم کوروش کرده است که در تورات نیامده است، ولی ما در جای جای بخش‌های پراکنده از تاریخ نوشتارهای دیگران اینها را داریم. برای نمونه آن گروه از بنی اسرائیل که خواهان بازگشت به سرزمین نیاکانی خود بودند، بیگمان در میانه راه به دست دشمنان دیرینه مانند همین حماسی‌های امروز کشته می‌شدند و زنان و کودکان و داراییشان به دست دشمنان به ویژه فلسطینیان به تاراج می‌رفت. کوروش بزرگ با ملشی شاهانه سپاهی از رزمندگان ایرانی را همراه آنان روانه کرد تا از گزند دشمنان در پناهشان بدارد. یهودیانی که به سرزمین نیاکانی خود باز میگشتند بسیاری از توانمندی‌های خود را از دست داده بودند. تندرستی خود را نیز از دست داده بودند. پول خود را، دارایی خود را، توان خود را، سازندگان خود را، فرهیختگان خود را، همه را از دست داده بود. با سازی خانه ها و شهرهای سوخته و ویران و نیایشگاه های با خاک یکسان شده، کار آن مردم توان از دست داده با تنهای پر از زخم نبود و آن پارسی بزرگ این همه را می دانست. از این رو شماری از سازندگان کارآمد ایرانی را یعنی مهندسین ایرانی را همراه آنها فرستاد تا در کار نوسازی روستا و شهر و کشور یاری رسانشان باشند. به سخن دیگر، اگر اورشلیم دوباره ساخته شد، با یارمندی مهندسین ایرانی ساخته شد. یهودیان میبایست با پاهای خسته و کوفته و گرده های فسرده زیر تیغ و تازیانه پاسداران نبوکدنصر که از جنس سپاهیان خامنه‌ای بودند راه درازی را تا سرزمین خود می‌پیمودند، از بابل تا اورشلیم. راهی که نه تنها گذرگاه‌های سخت گذر بلکه غم و رنج فراوان به همراه داشت. شهریار بالاتبار ایرانی برای کاستن از آن همه درد و رنج راهیان اسرائیل خونیاگرانی را همراه آنان فرستاد تا با نغمه‌های شادی بخش از درد و رنج آن کوچوران فرومانده بکاهند. کسانی که برای آنها ساز بزنند، آواز بخوانند و رنج راه از تنهاشان برگیرند. بدین شیوه شمار بزرگی از فرزندان یعقوب توانستند در پرتو منش شاهانه آن شهریار خورشید چهر ایرانی به سرزمین نیاکان خود بازگردند و زندگانی خود را سامانی دوباره بخشند. مانی میگوید از زبان کوروش: خواستم یهودیان که خوشه های خمیده گندم بودند سرافرازند، آزاد باشند. این مردمان درستکار به سرزمین خود بازگردند، به اورشلیم که بوی نارنگ و رنگ زیتون دارد. بر خاک خوشبوی خود گام نهند چون آفریدگاری بر فرمانرو خود. زیرا آسمان اورشلیم در نیایشگاه خود
بغنوند، هر یک پادشاه خود باشد، آوای منش خویش در سر داشته باشد، رنگ کیش خویش بر دل داشته باشد. من این تبار از بند بابل رهاندم تا در سرزمین نیاکانی خود درخشان زید و من آنسان که لک لک ها آشیان تازه‌ای بر آشیان پیشین خود می بافند، شهری برای یهودیان بر اورشلیم ویران برآوردم. اورشلیم نام تپه‌ای است که شهر داوود در آنجا ساخته شد. اورشلیم یعنی جایگاه سلام، جایگاه تندرستی، جایگاه آشتی، جایگاه صلح، جایگاه زیبایی. اورشلیم. ای مزدا که مرا در انجام این خواسته ها پشتیبان بودی، مرا در راه سرافرازی همه آدمیان یاری برسان، مرا در زدودن تاریکی تنها نگذار. دکتر نیل مکگروگر، سرپرست دیرینکده بریتانیا، درباره گلنوشته کوروش بزرگ گفته است: این فرمان گرانمایه ترین الگویی است که فرمانروایان بزرگ جهان باید آن را در اداره کردن سرزمین‌های چند فرهنگی فرادید خود داشته باشند. این درست همان کاری است که توماس جفرسون و بنجامین فرانکلین و جورج واشنگتن و دیگر پدران بنیادگذار آمریکا در نوشتن یا فراهم آوردن یاسای بنیادین یا قانون اساسی کشور خود کردند. با دلیری میتوان گفت که شیوه کشورداری آمریکا تا اندازه زیادی رنگ و بوی آیین شهریاری در فرهنگ ایران و منش کوروشی را به خود گرفته است. در نخستین سالهای سده 16 دولت پادشاهی انگلیس کانونهای 13 گانه‌ای را در آمریکا پایه‌ریزی کرد، ولی دیری نپایید که مردم آمریکا بران شدند که دولتی خود ایستا و جدا سر برای خود پدید بیاورند و سر از بند دولت انگلیس بیرون کشند. سرانجام در پی کوشش‌های بسیار در روز 14 جولای سال 1776 اشتباه نمی‌کنم 1776 با دستینه کردن آگاهینامه‌ای در فیلادلفیا جداسری آمریکا را به آگاهی مردم جهان رساند. 3 تن از مردان برجسته آن روزگار یعنی توماس جفرسون، جورج واشنگتن و بنجامین فرانکلین ستونهای بنیادین آن کار کلان بودند. یعنی این 3 تن بودند دست کم که اون قانون اساسی آمریکا را پایه‌ریزی کردند. در نمایشگاه بین‌المللی واشنگتن دی سی افزون بر کهن‌مانده‌های وام ستانده شده از موزه بریتانیا یک نسخه از گزارش تاریخی گزنفون درباره شیوه فرمانروایی کوروش بزرگ زیر نام سایروپدیا یا کوروشنامه خودنمایی می‌کند. این گزارش در سال 1767 به 2 زبان یونانی و لاتین در اروپا چاپ و فرادست همگان گذاشته شد. کوروشنامه، سایروپدیا. گزنفون فرزانه نامدار یونانی از شاگردان سقراط بود، ولی بیشترین سالهای زندگانی خود را در آسیا گذراند. او در این گزارش از چگونگی اداره یک سرزمین فراخدامن چند فرهنگی به دست کوروش بزرگ یاد میکنه. این که میگویم کشور یا یک سرزمین بسیار بسیار فراخدامن چند فرهنگی، امروز کشورهایی مانند استرالیا به خود میبالند که سرزمین چند فرهنگی هستند. یعنی در همین استرالیا که من زندگی میکنم بیش از 220 گونه مردم با زبانها با دینهای گوناگون ولی همه با هم همانند یک مردم در این سرزمین زندگی میکنند. با استرالیا این رو مایه بالش و سربلندی خود میداند
ولی به یاد داشته باشیم که نخستین سرزمین فراخدامن چند فرهنگی ایران است. بلوچستان، کردستان، آذربایجان، تالش، گیلان، مازندران، خوزستان و لرستان و جای جای ایران. در هر یک از این بخش‌ها خرد فرهنگ‌ها، آیین‌ها، جشن‌ها و سرودهای دیگری است. لالایی‌های دیگر. شما برگزاری آیین‌های نوروزی را در خوزستان گونه‌ای می‌بینید، در لرستان گونه دیگر، در کردستان گونه دیگر، ولی همه با هم نوروز را جشن برگزار می‌کنید. ولی آیین‌ها دگرگونه است. مادران لالایی می‌خوانند برای کودکان خود در همه جا، ولی در کردستان گونه‌ای، در بلوچستان گونه دیگر، در خوزستان گونه دیگر، در تالش، در گیلان و مازندران گونه دیگر. اینها خرد فرهنگا هستند، ولی همه با هم یک مردم ایران، یک ملت بزرگ تاریخ ساز و فرهنگ ساز و جشن ساز به نام ملت ایران، ولی با گویش های گوناگون، زبان های گوناگون و خرد فرهنگ های گوناگون. من نخستین بار سال 1342 در دسفول کارم را آغاز کردم. در اونجا با آیین‌های آشنا شدم که هرگز در هیچ کجای ایران ندیده بودم، تنها در دسفول. و گاه میروی به بهبهان، آیین‌های دیگری در اونجاست که در دسفول نیست. اینها نشان میدهد که کامیابی‌های آن جهاندار پیروزگر همه برآمده از سرچشمه‌های مهرگستری، مردمداری، شادی پراکنی، نرمخویی، راستگویی، راستکرداری، پیمانداری، گرامی داشت جان، گرامی داشت زیردستان و کار و کوشش در پرتو خرد و اندیشه نیک بوده است. توماس جفرسون نسخه از این گزارش، یعنی گزارش گزنفون یا سایروپدیا را فرادست خود داشت. نسخه ای که همکنون در کنگره آمریکا نگهداری می شود. پیشگامان آزادی آمریکا و کسانی که شالوده های بنیادین آمریکای نوین را پایه‌ریزی می‌کردند به گزارش گزنفون درباره شیوه فرمانروایی آن پارسی بزرگ نگاهی ژرف داشتند. نوشتند که توماس جفرسون کوروشنامه را نه تنها بارها و بارها خوانده و باز خوانده بود، بلکه همکاران و هموندان خانواده خود را هم به خواندن و بررسیدن آن برمی‌انگیخت. در نامه‌ای به نوه خود نوشته بود، نوه او در جای دیگری درس می‌خواند. توماس جفرسون به نوه خود می‌نویسد: هنگامی که آغاز به فراگیری زبان یونانی کردی، انگاری که در آن روزگار زبان یونانی، آموختن زبان یونانی بایسته بود. هنگامی که آغاز به فراگیری زبان یونانی کردی، نخستین نامه‌ای که باید بخوانی سایروپدیاست. ببینید، این پدر بزرگ توماس جفرسون نوه خود را اینگونه سفارش می‌کند. نخستین نامه‌ای که نامه یعنی کتاب که باید بخوانی سایروپدیاست، کوروشنامه. با اندوه بسیار میتوان پرسید، همیهنانم، چند تن از پدرها و پدر بزرگها و مادر بزرگهای ایرانی به فرزندان و به نواهای خود گفتند که برو زمان بگذار و کوروشنامه را بخوان. ببینید، اینجاست که میتوان به انگیزه های فرونشینی ما پی برد. یک پدر بزرگ در آمریکا به نوه خود سفارش میکند همین که آغاز کردی با آموختن زبان یونانی، به زبان یونانی نخستین کتاب که باید بخوانی کوروشنامه است و هیچ پدر بزرگ دیگری در ایران چنین درخواستی از نوه خود نکرده است. درست در هنگامی که در ایران فتحعلی شاه قاجار زیر فشار آخوندهای ایران ستیز و مزدور انگلیس بخش بزرگی از خاک خوب ایران را برای همیشه به روسیه واگذاشت، توماس جفرسون آگاهینامه خودسالاری یا استقلال ایالات متحده آمریکا را نوشت و گردن‌آویز تاریخ جهان کرد.
منش یک فرمانروا در ایران و منش یک فرمانروا در آمریکا. در آمریکا در پرتو اندیشه‌های کوروش و در ایران در پرتو اندیشه‌های آخوند. فتحعلی شاه قاجار زبان پارسی را هم به درستی نمیدانست آن بیچاره، اما گونه که خمینی نه زبان پارسی را به درستی میدانست نه زبان عربی را. توماس جفرسون افزون بر انگلیسی به دو زبان یونانی و لاتین هم چیره بود و به تاریخ و دانش مردم شناسی دلبستگی بسیار ژرف داشت. چون این بود که به نوه خود سفارش می کند که نخستین کتاب که باید به زبان یونانی، یعنی به زبان نویسنده‌ای که این کتاب نوشته است که زنفون، کوروشنامه را باید بخوانیم. جورج واشنگتن یکی دیگر از پیشگامان آزادی آمریکا بود که همانند توماس جفرسون نگاهی به آمریکا و نگاهی به شیوه فرمانروایی کوروش بزرگ داشت. او هم کوروشنامه را خوانده بود، سایروپدیا. او نخستین افسر 5 ستاره‌ای بود که بر ارتش آمریکا فرمانروایی کرد و از ماوران انگلیسی را شکست داد. واشنگتن به یارمندی گروهی از رازماوران آمریکایی و با یاری جستن از دولت‌های فرانسه و اسپانیا ارتشی بزرگ فراهم کرد و نیروهای رزمی انگلستان را در جنگی که در سال 1775 آغاز شد و تا سال 1783 دنباله داشت در هم شکست. پس از به دست آوردن این پیروزی بزرگ در سال 1787 و دیگر فرهیختگانی پیوست که میبایست یاسای بنیادین یا قانون اساسی آمریکا را می نوشتند. جورج واشنگتن در سال 1797 از سوی مردم آمریکا به ریاست جمهوری برگزیده شد و تا سال 1789 برنامه نخستین رئیس جمهور آمریکا را از آن خود کرد. می رویم به سراغ سومین کس، بنجامین فرانکلین. او یکی دیگر از کسانی بود که در بنیادگذاری آمریکای نوین نامی بزرگ از خود بر جای گذاشت. بنجامین فرانکلین دانشپژوهی پرکار، نویسنده‌ای چیره دست، روزنامه‌نگاری پرتوان و نخستین کس بود که به سرپرستی گروه فیلسوفان آمریکایی برگزیده شد. زندگی پرماجرای او و دستاوردهای کار و کوشش و دانشپژوهی و کردوکار سیاسیش او را در پایگاه یکی از نامدارترین مردان آمریکا فراز برد. نام بزرگ او در سکه ها، اسکناس ها، کشتی های جنگی و بسیاری از کانون های آموزشی آمریکا و برخی دیگر از کشورهای جهان به جای مانده و یادش را جاودانه کرد. بنجامین فرانکلین آمریکا را سرزمین کار و کوشش، سرزمین دانش و نوآوری، سرزمین همزیستی و آمیزش فرهنگ‌های گوناگون، سرزمین سازمان‌های جدا سر از دولت یا NGO و سرزمین ناسازگاری با هر گونه خودکامگی‌های دینی و سیاسی می‌دانست. او بر این باور بود که از راه روشنگری و دانش پراکنی میتوان جهان بهتری برای دودمانهای آینده ساخت. او نیز همانند توماس جفرسون و جورج واشنگتن نگاهی به آمریکا و نگاهی به شیوه شهریاری و کشورداری و مردمداری کوروش بزرگ داشت. یاسای بنیادین آمریکا با این گزاره آغاز می شود: ما مردم ایالات متحده. این نخستین بار بود که در گفتمانهای سیاسی سخن از مردم به میان کشیده می شد. تا آن زمان، یعنی تا سال 1780 زایشی، واژه مردم در فرهنگ کشورمداران جهان جایی نداشت. در خاورزمین تیغ خونریز زورآوران زمانه فرمان میراند و در باختر زمین راهنمودهای نامردمی ماکیاولی چراغ راه
فرمانروایان ستمپیشه با خود کامه بود. نیکولا برناردو ماکیاولی، فیلسوف، سیاستگزار، سخن پرداز و نمایشنامه نویس ایتالیایی زاده فلورانس، می گفت فرمانروا شیرازه‌بند کشور است. حاکم، فرمانروا اوست که شیرازه‌بند کشور است. مردم باربرانی بیش نیستند، باربرانی که بار سنگین کشورداری و پایه های سنگینتر فرمانروایی را بر دوش خود دارد. تنها ناهمسانی این دسته از باربران، یعنی مردم، با دیگر باربران چارپا در این است که چارپایان نمی توانند خوراک و نوشاک و پوشاک و سترگاه خود را فراهم کنند. از این رو فراهم آوردن خوراک و نوشاک و سترگاه این دسته از باربران بایسته ترین خویشکاری دارندگان آنهاست. ولی مردم از آنجا که خود می توانند خوراک و نوشاک و پوشاک خود را فراهم کنند و خانه‌ای برای خود بسازند، فرمانروا از انجام این خویشکاری بدور است. این دیدگاه ماکیاولی است. درست همون شیوهی که خمینی و در پی او خامنه‌ای در ایران پیش گرفتند و مردم را در شمار باربران گذاشتند، یعنی در شمار اسب و الاغ و شتر، و کارگزارانش هم مردم را مانند احمدی نژاد خس و خاشاک گفتند. مردم از دید این دسته از فرمانروایان یا باربرانند یا خس و خاشاک. ماکیاولی می گفت اگر پایه های تخت فرمانروایی سست و لرزنده شوند، شیرازی کشور از هم پاشیده خواهد شد و همه چیز در هم فرو خواهد رفت. خمینی هم می گفت حفظ نظام اوجب واجبات است. پس فرمانروا به هیچ روی نباید که پایبند منش نیک و خوی و رفتار مردمی باشد. فرمانروا هر جا که بایستی دید باید دروغ بگوید، مردم را بفریبد، پیمانهای دروغین ببندد، پیمان در پی پیمان بشکند، خون بریزد و از هیچ گونه زشتکاری روی نگرداند. جای اندوه بسیار است که همیهنانم آمریکا منش کوروش را چراغ راه خود کرد و ما با آوردن جمهوری اسلامی ایران راهنمود ماکیاولی را. سالها پس از ماکیاولی در سده 17 فرزانه دیگری به نام جان لاک و این بار از انگلستان برخاست و اندیشه های ماکیاولی را ناشایست و بایستی بازنگری شد. جان لاک زبانهای یونانی و لاتین را به خوبی می‌دانست و گزارش گزنفون درباره شیوه فرمانروایی کوروش بزرگ را خوانده بود و به این دریافت رسیده بود که هیچ نیازی به این نیست که دولت‌ها سوار بر گرده مردم شوند و به زور و ناروا بر آنها فرمان برند. پایه‌های دولت به گفته جان لاک باید به شیوه فرمانروایی کوروش بزرگ بر دلهای مردم استوار باشند، نه بر گرده آنها. جان لاک می گفت با آموخته‌هایی از منش کوروشی، می گفت اندیشه و باور و دانش برآمده از آزمون است، از تجربه. هر آدمی که پا به هستی میگذارد باید از حوده‌های شایسته مردمی برخوردار باشد. حوده زیستن، حق زیستن، حوده آزادی در اندیشه و گفتار، حوده پرداختن به کاری که دوست می‌دارد و دوری گزیدن از چیزهایی که دوست نمی‌دارد، آزادی در گزینش دولت مردان و نمایندگان دادگزار، حوده دادرسی در دادگاهی که دارای گروه دادگران و دادگزاران دادگر باشد، حوده واخواهی و نپذیرفتن برتری جویی های بیجا و نپذیرفتن فرمانهای ناسزاوار و ناشایسته دولت. این حق مردم است و به یاد دارید که در آغاز نشست امروز از زرتشت خواندم برای شما. از دیدگاه این فرزانه نامدار انگلیسی، خویشکاری دولت
پاسداری از حوده های شهروندان است، چرا که دولت بهتر از هر یک از شهروندان در انجام این خویشکاری تواناست. انجام این خویشکاری است که درجه شایستگی یک دولت را به رخ می‌کشد. اگر دولتی نتواند حوده های شهروندان خود را پاس بدارد، باید کنار برود و جای خود را به دیگری بسپارد. سخنان جان لاک است. باید کنار برود، از سوی مردم برگزیده می شوند و دولت دیگری بر جای اون بشینند. تنها مردمند که نشان خواهند داد که چه کسی شایسته فرمانروایی بر شگفتا که همیهنان هزاران سال پیش از جان لاک، نه هزار سال، هزاران سال پیش از جان لاک زرتشت گفته بود، خواندم برای شما: ای یزدا اهورا، تو به آدمی آزادی گزینش راه داده ای تا راهبر راستین خویش را برگزیند. ببینید، نخستین بار واژه آزادی در سپهر سیاسی، در فرهنگ سیاسی، زرتشت میگوید این سخن رو. و سپاسگزارت مزداست که تو با آدمی این آزادی دادی که راهبر راستین خود را برگزیند و از راهبر دروغین سر بتابد. ای مزدا، هنگامی که در آغاز با اندیشه خیش برای ما تن به خرد و نیروی شناخت آفریدیم و به تن ما جان دمیدی، خواستی که ما باور خیش را به دلخواه برگزینیم. شگفتا که هزاران سال پس از زرتشت در همان سرزمین فرمانروایی به نام خامنه‌ای گفت مردم شعور گزینش رهبر ندارند و نباید رفراندوم برگزار کنند و نباید از مردم پرسید. زرتشت میگفت پس شما هیچ یک به گفتار و آموزش های ناراستکاران، یعنی دولت های ستمپیشه، گوش مدهید، زیرا ناراستکار یعنی فرمانروایان خودکامه مانند خامنه‌ای بیگمان خانه و ده و شهر و کشور را به ویرانی و تباهی میکشانند. پس در برابر ناراستکاران یعنی فرمانروایان خودکامه بایستید و با آنها برزمید. ببینید، سخن از من نیست. یسنا بند 19 از سرود 31. در برابر فرمانروایان تبهکار، ناراستکار، دروند بایستید و با آنها برزمید. جان لاک همین را گفت. سه فرزانه نامداری که نام بردم، کسانی که بار سنگین فراهم آوردن یاسای بنیادین یا قانون اساسی آمریکا را به دوش میکشیدن، توماس جفرسون، جورج واشنگتن و بنجامین فرانکلین، هم با جهان بینی ماکیاولی آشنایی ژرف داشتند، هم نوشته های اندیشه انگیز جان لاک را خوانده بودند و بررسیده بودند و هم به خوبی میدانستند که جان لاک آنچه را که گفته و نوشته است در پرتو اندیشه های جهان آرای کوروش بزرگ گفته و نوشته است. این سه سازنده بزرگ آمریکا با چنین کوله باری از دانش و بینش و آزمون بود که دست به کار نوشتن یاسای آمریکا شدند یا قانون آمریکا و سخن را با این گزاره، یک گزاره باشکوه آغازیدند: ما مردم آمریکا. چنانچه گفتم، این نخستین بار در کارنامه باختر زمین بود که شالوده های کشورداری در دل مردم استوار میگشت، نه بر پشت آنها. هزاران سال پیش از آنکه توماس جفرسون و بنجامین فرانکلین و جورج واشنگتن واژه مردم را بر پیشانی یاسای بنیادین آمریکا بنویسند، شاهنشاه داریوش بزرگ در سنگ نبشته گنجنامه همدان در زادگاه من در دامنه کوه الوند نوشته بود: خدای بزرگ است اهورامزدا، بقى وزرک اهورمزدا، حیشیات مرتی یحبا.
خدای بزرگی است اهورامزدا که این زمین آفرید، که مردم آفرید و شادی را برای مردم آفرید. شاهنشاه داریوش بزرگ جانمایی فرهنگ ایران شهری را زبانی کرد و شاهنشاه کوروش بزرگ آن را به کردار درآورد. این دو شهریار والاتبار و بسیاری دیگر از شهریاران والامنش ایران زمین نشان دادند که مردم شیراز بند کشورند، نه شهریار. مردم. در زبان پارسی شهر همان کشور است و یار همان نام شیرینی است که تا همیشه زندگی مانند نام مادر بر زبانها جاری خواهد. از این دیدگاه شهریار فرمانروا نیست، یار مردم است. خویشکاری شهریار این است که خار رنج از پای من مردم بیرون کشد و مردم را که ما هستیم به حال شادمانی که بزرگترین دهش خداوندی است برساند، نه اینکه بر گرده ما سوار شود. در چنین چشماندازی بود که یاسای بنیادین آمریکا با برداشتی از شیوه فرمانروایی کوروش بزرگ نوشته شد. نامش خجسته و پرتو مهرش همیشه بر سر فرزندان ایران شهر و مردم جهان گسترانیده بود. اگر پروانه بدهی افشین گرامی، دنباله سخن را بگذاریم برای فردا. بله، من چند تا نکته داشتم خواستم بگم خدمتون. یکی این که اون رفتاری که کوروش با پادشاه بابل کرد دقیقاً سالیان قبلش، شاید یک دهه قبلش با پادشاه لیدی کرد همین کار رو. با کرزوس هم دقیقاً همین کار کرد، نکشتش بلکه تبدیل شد به یکی از مشاوران کوروش و کلاً در آیین و روش کوروش کشتن نبود. و مسئله بعدی، چون شما تورات رو بهش تسلط دارین، خواستم بدونم که اورشلیم رو داوود ساخت یا داوود فتح کرد اورشلیم رو؟ نه داوود ساخت. ببینید فتح نکرد. در اون تپه که نام اون تپه است سیون، امروز به نادرست به شیوه تازیگویان میگویم صهیون نیست، سیون هست. اون تپه نامش سیون بود و در اونجا مردمی به نام یبوسی ها زندگی میکردند، مردم اندکی بودند. داوود اون مردم رو کنار زد و خودش بر اون تپه چیره شد، شهر اورشلیم رو ساخت. یعنی نخستین بار به دست داوود ساخته شد و پیش از اینکه اورشلیم نام بگیرد نامش بود شهر داوود و سپستر شد اورشلیم. اورشلیم همون گونه که گفتم، اور در زبان آرامی کهن که خود زبان عبری یکی از شاخه‌های زبان آرامی است، اور یعنی گهواره، یعنی جایگاه. ولی ارومیه هم همین است. ارومیه نامی است که آشوری ها، نیاکان آشوری من 2700 سال پیش بر اون سرزمین گذاشتن. پیشتر نامش بود چیچست، ولی هنگامی که آشوری ها از 2700 سال پیش از کوروش، دست کم 200 سال پیش از کوروش، از بلندی های زاگرس آمدن به اون دشت، به پاس آبهای فراوانی که در اونجا بود، اونجا رو گهواره آب نام دادن. امروز بسیاری گمان میبرن که ارومیه رو به گونه‌ای به روم ارتباط میدن، الف ر واو می‌نویسن. ارومیه این گونه نیست. اورمیه، الف واو ر. اور یعنی گهواره، جایگاه، زیستگاه. شهر اور در میان رودان که ابراهیم نخستین بار از اونجا برخاست، یکی از کلانشهرهای کلده بود، اور ابراهیم یا اورت میه به زبان آشوری کهن. اور یعنی جایگاه یا زیستگاه یا گهواره، اورت میه یعنی آب، شده است اورمیه. پس ارومیه نیست، اورمیه است. اورشلیم باز اور یعنی همون گهواره یا جایگاه یا زیستگاه. شلوم یعنی همون است که در عربی شده است سلام، یعنی صلح، سلامتی، یعنی جایگاه آشتی. این نامی بود که سپستر بر شهر داوود گذاشته شد. بله. و مسئله بعدی این که خواستم فقط بگم که درسته که سیاستمداران بزرگ آمریکا کوروش رو
ارج نهادن و مثلا به نظر من یه ژستی گرفتن که خواستن ادای کوروش رو در بیارن، ولی عملا رفتاری که با سرخپوستا و بعدن سیاه‌پوستان کردن کاملا متضاد اون بود. و الان امروز در آمریکا مردم همه کاره نیستن، واقعا یه سری بانک و کمپانی هستن که همه کاره شدن. یعنی قدرت از مردم رفت یه جای دیگه، به خاطر اینکه به آینه به منش کوروش به نظر من رفتار نشد واقعا در آمریکا. جای اندوه هست که درست میگویید. ای کاش که من میتوانستم بگویم نه این گونه نیست، شوربختانه درست میگویید. من به راستی میگویم شوربختانه تو درست میگویی. بسیار بسیار افسوس میخورم. البته من روی توماس جفرسون تا اونجایی که من خواندم، شاید شما که در آمریکا زندگی میکنی بیش از من بدانید، ولی تا اونجایی که من توانستم، چه در هنگامی که ایران بودم چه هنگامی که سالهایی که در استرالیا گذروندم، البته سالهایی هم در آمریکا بودم، تا اونجایی که من شناختم توماس جفرسون انسان برجسته‌ای بود. بنجامین فرانکلین انسان برجسته‌ای بود. اونها دست به کشتار سرخپوستان نگشودند. پس از اونها بود که این کشتارها انجام شد و در میان همون گردونی رؤسای جمهور آمریکا هم داریم کسانی که این کار نکردند. برای نمونه اون نامه سیاتل که به رئیس جمهور آمریکا یکی از زیباترین نامه‌هایی است که در کارنامه جهان نوشته شد، سرپرست سرخپوستان سیاتل، نام خودش بود سیاتل، نامه نوشت به رئیس جمهور. نام اون رئیس جمهور از ذهنم گریخت، بود در ذهنم ولی از ذهنم گریخت، که رئیس جمهور آمریکا میخواهد از سیاتل که شما زمین‌هاتان را به ما بفروشید. خب همین مالش نشون میداد که این رئیس جمهور یک مرد برگزیده بود که نمیخواد به زور بگیرد. میگوید که شما زمین‌هاتان را به ما بفروشید که ما بتوانیم در اونجا شهرسازی کنیم. سیاتل در پاسخ میگوید که من در شگفتم از شما که چگونه از من میخواهید که من مادرم را بفروشم. زمین مادر من است. شما چگونه نگاه میکنید به زمین که فکر میکنید زمین فروشی است و خریدنی است؟ این آبها اینها خواهران ما هستند، این درختها اینها دایی‌های ما هستند، پسرعموهای ما هستند. هنگامی که سخن میگوید از سپر، از طبیعت، از بومزاد، حتی از پشه، از مگس، با آن اندازه زیبا سخن میگوید سیاتل که شما هنگامی که میخوانید خواه ناخواه یک چکه اشک از چشمان شما سرازیر میشود که چرا اینگونه نتوانستید تا کنون به زمین نگاه کنید، به طبیعت. خب پیداست که در این زنجیره رؤسای جمهور آمریکا هم کسان برجسته بودن، هم بایدن ها بودن، هم اوباما ها بودن، هم آدم های نیکی بودن. نمیشود همه رو به یک چوب زد. ولی اینکه مردم جای خود را از دست دادن، این شوربختانه سخن درستی است. مردم امروز هیچ نقشی ندارن، نه تنها در آمریکا. یک سخن بگویم همینجا، بامداد امروز که با فرزندانم ناشتا میخوردیم این سخن رو گفتم. بزرگمردی بود در ایران، نام نمیبرم برای که شناخته چهره بسیار شناخته شده، آشوری است. روزی در یک سخنی گفت. من در پایان از او پرسیدم پس مردم چه؟ گفت مردم مانند یک گونی پر از گردو هستند که شما در گوشه از خانه این گونی پر از گردو رو میگذارید. تا زمانی که به سوی این گونی نروید، در این گونی نگشایید و گونی را سرازیر نکنید، صدایی از این گونی پر از گردو شنیده نمیشه. هرگاه که شما رفتی در گونی گشودی و این رو سرازیر کردی، قرر صدا خواهی شنید. این مردم. البته من با این سخن همراه نیستم، ولی میخوام بگویم که دیده بسیاری از فرمانروایان این گونه است. و ما امروز هم میبینیم در جای جای جهان. من همینجا بگویم و از این سخن میگذرم، نمیخوام دنباله سخن گرفته بشود، ولی نگاه کنید، ناگهان میبینیم که در شهرهای بزرگ جهان راهپیمایی ها، تظاهرات بزرگ بشود به سود حماس. این مردم نیستن. به باور من اگر ما بگوییم مردم آمدن به تظاهرات، من این را تظاهرات مردمی نمیدانم. از دید من همون سازمان هایی که شما اشاره کردید، اون سازمان ها، کمپانی های بزرگ نفتی، اونها هستن که سازماندهی میکنن، اونها هستن که در این گونی باز میکنن، صدای قرر شنیده میشود در لندن، در پاریس، در واشنگتن، در نیویورک، در جای جای جهان. جای مردم جای دیگری است.
نقش مردم هنوز بازی نشده است. همون گونه که به باور من ما هنوز نتوانستیم در 43-4 سال گذشته نقش خودمان را اون گونه که باید بازی کنیم، ولی امیدوارم که این روز بازی بشه. ببخشید من بله امیدوارم. به هر حال امیدوارم که سردمداران جهان این روش کوروش پیش بگیرن، چون کارنامه کوروش نشون میده که این روش موفق بود دیگه. این سالیان سالی مردم کنار، یعنی این کشور تونست خودش حفظ بکنه و مردم هم راحت زندگی کردن بدون اینکه شهری سوزانده بشه، بدون اینکه تمدنی ویران بشه، خراب بشه، همه چی سر جاش موند و این خودش نشون میده که این روش کار کرده و موفق بوده. امیدوارم که فرمانروایان جهان به نتیجه برسن. سخن دیگری بگم و برنامه رو ببندیم. افشین جان، ببینید ما نمیتوانیم ششپراه کوروش باشیم. خیلی از دید من کار سختی است، ولی میتوانیم هر یک از ما کوروشی باشیم. یعنی چه؟ یعنی من بارها این سخن گفتم و این سخن رو باور دارم و بباوریم همه با هم که کوروش زاده شده از زهدان فرهنگ ایران است. اگر ما دنبال کوروش میگردیم، کوروش نه در آسمان است نه در زیر زمین. کوروش زمینی است، نه زیر زمینی، نه فرازمینی. کوروش زمینی است و ما باید که این کوروش رو بیافرینیم. از کجا بیافرینیم؟ از فرهنگ ایران. پس چه باید کرد؟ باید رفت سراغ این فرهنگ، باید این فرهنگ رو شناخت، باید این فرهنگ رو آموخت، باید ریزه ریزه های این فرهنگ رو پاره های تن خود کنیم. آنگاه باور کن، شما همین الان هم همین این سخن بباورید از من پیر، ما می توانیم هزاران کوروش داشته باشیم. هر مادر ایرانی یک کوروش خواهد زایید. همون گونه که دیدیم و من گفتم هنگامی که کوروش رفت به بابل، کوروش نبود به تنهایی، همه سربازان کوروش بودن، همه آنها منش کوروشی داشتند. اگر می شود یک فرمانروا 200,000 سپاه با خودش برده است، کمتر یا بیشتر، به گفته خودش سپاهیان بیشمار، همه اینها دست به یک زن نزنند، دست به یک دختر نزنند، دست به یک زر و سیم مردم نزنند، خوراکی از سفره کسی بر ندارند. اگه می شود، ولی شد. چرا؟ چون همه کوروش بودند. من نمیخواهم اینجا همه والامندی، همه افتخار را بدهم به کوروش، نه، چنین نمی کنم. میگم کوروش بزرگ نبود. آنچه بزرگ بود فرهنگی بود که کوروش را زایید، پستانی بود که کوروش از اون پستان شیر خورد، بالید و بزرگ شد. اگر من هم از اون پستان بخورم، من هم بزرگ خواهم شد. هر ایرانی اگر از زهدان اون فرهنگ زاده بشود، کوروش خواهد شد. پس زنان ایرانی، همه مادران ایرانی کوروش ها خواهند زایید، تنها به یک شرط: به جای روی کرده به مکه و مدینه و نمیدونم جاهای دیگر، عراق و کجا روی کنیم به فرهنگ ایران شهری. همین راه رهایی تو مشهد نیست، رضا نیست، قم نیست، کربلا نیست، مکه و مدینه نیست. یگانه راه رهایی تو تنها و تنها یک راه، بازگشت به فرهنگ ایران شهری است. اگر میخواهی رهایی یابی از این سیاه روزگاری برون شوی، باید بازگردی به فرهنگ ایران شهری. اگر میخواهی بمانی در این سیاه چاله، گوارای جانت باشد و بماند. سپاسگزارم. برنامه تاییداری بعد. بدرود.